به نام خدا. با عرض سلام و وقت بخیر بر رویدادهای خبری افغانستان و جهان از تلویزیون آریانا خوش آمدید. امروز پنجشنبه 17 قوس سال 1390 خورشیدی برابر است با 8 دسامبر سال 2011 میلادی. در آغاز سرخط چند خبر مهم. تعهد ناتو مبنی بر تجهیز و تمویل نیروهای امنیتی افغان در بین سالهای 2014 تا 2024 میلادی. خواست آمریکا از پاکستان در مورد اقدام بر ضد لشکر جنگوی در آن کشور و سرمایه گذاری بیش از 10 میلیارد دلار در بخش منابع زیرزمینی افغانستان. مشروع خبرها. ناتو باری دیگر متحد شد که نیروهای امنیتی افغانستان را در میان سالهای 2014 تا 2024 تجهیز و تمویل کند. وزرای خارجه کشورهای عضو ناتو در آخرین روز جلسهشان در بروکسل بر تطبیق مسئولانه روند انتقال مسئولیت‌های امنیتی به نیروهای افغان تعهد کردند. در همین حال بحرین به عنوان 50مین کشور در چارچوب نیروهای آیستف در ولایت هلمند مأموریتش را آغاز کرد. توجه کنید به گزارش از اجمل رؤوف، گزارشگر تلویزیون آریانا از مقر ناتو در بروکسل. موضوع بحث دومین روز نشست وزرای خارجه کشورهای عضو ناتو مسئله روسیه و افغانستان بود. زلمه رسول وزیر خارجه افغانستان نیز در این نشست شرکت داشت. جامعه جهانی به ویژه کشورهای عضو ناتو در این نشست بر تعهدشان مبنی بر تمویل دراز مدت نیروهای امنیتی افغانستان تاکید کردند. جلسه امروزی وزرای خارجه کشورهای ناتو یک بار دیگر تعهد کشورهای ناتو را به تطبیق مسئولانه و تدریجی پروسه انتقال تجدید کردند و مهمتر از او تعهد جامعه جهانی خواستند کشورهای ناتو را با تمویل دراز مدت نیروهای امنیتی ملی افغانستان بعد از سال 2014، یعنی در جریان دهه تحول افغانستان بین سال 2015 و 2024 تجدید کردند. به گفته آقای موسازی، همه اعضای ناتو اظهار امیدواری کردند که پیمان پایدار استراتژیک افغانستان و ناتو برای تمویل دراز مدت نیروهای افغان تا نشست آتی سران کشورهای عضو ناتو در شیکاگو نهایی و تصویب گردد. این پیمان چارچوب بزرگ همکاری‌های دراز مدت ناتو با افغانستان است. افغانستان متعهد شده است که در دهه تحول از سال 2015 تا 2024 برای از میان برداشتن فساد و مواد مخدر به گونه جدی مبارزه می کند. اما سخنگوی وزارت خارجه کشور مبارزه با فساد را وابسته به تجهیز، تمویل و آموزش نیروهای امنیتی افغان می داند. از سوی دیگر بحرین نیز به جمع نیروهای آیسف پیوست و همکاری هایش را در چارچوب آیسف در ولایت هلمند آغاز کرد. رؤوف اجمل، تلویزیون آریانا، مقر ناتو، بروکسل. آمریکا از پاکستان خواسته است تا علیه لشکر جنگوی مستقر در خاکش اقدامات جدی کند. وزارت خارجه آمریکا پس از آن که رئیس جمهور کرزی لشکر جنگوی طالبان پاکستانی را متهم به دست داشتن در حملات اخیر کابل کرد، بر اسلام آباد تاکید نموده تا در برابر این گروه اقدامات جدی کند. همزمان با این، اسلام آباد از حکومت افغانستان خواسته است تا اسناد را که نشان دهد که لشکر جنگوی در حملات اخیر کابل دست دارد با پاکستان شریک سازد. در همین حال شمار از آگاهان فشارهای بیشتر جهانی بر پاکستان را برای پیگیری این رویداد اثرگذار می دانند. پس از آن که رئیس جمهور کرزی گروه لشکر جنگوی طالبان پاکستانی را بعد از داشتن در حملات روز عاشورا در کابل مسئول دانست، اعلام کرد که با تمام قدرت این مسئله را در همکاری با جامعه جهانی با پاکستان مطرح خواهد کرد. ایالات متحده آمریکا از اسلام آباد خواسته است تا علیه لشکر جنگوی اقدامات جدی کند. ایران را که لشکر جنگوی کرد، مسئولیت را که لشکر جنگوی که مقیم پاکستان است و از اونجا عمل میکنه، در حملات بمبئی هم دست داشتن در هندوستان چند سال پیش و امروز بار اول است که در افغانستان در یک روز سخت مهم مذهبی ما به همون تک عمل اقدام میشه. این بدون شک دشمنی با افغانستان و مردم افغانستان و دشمنی با اسلام است. گروه لشکر جنگوی در داخل پاکستان هم علیه اقلیت های شیعه دست به انجام چنین حملات میزنند و این چنین گروه ها به نفع هیچ کشوری نخواهد بود.
سخنگوی وزارت خارجه آمریکا همچنان تایید کرده است که در این حمله یک شهروند این کشور نیز کشته شده است. در همین حال اسلام آباد از کابل خواسته است تا اسنادی را که نشان دهد گروه لشکر جنگوی در حملات اخیر افغانستان دست دارد با پاکستان شریک سازد. پاکستان بر گروه لشکر جنگوی قیداتی را وضع کرده است. ما از حکومت کابل تقاضا میکنیم که اسناد و شواهد ناشی از دست داشتن این گروه را در حمله روز عاشورا با ما شریک سازد. در همین حال شماری از آگاهان با آنکه نسبت به صداقت پاکستان در زمینه همکاری و مبارزه با تروریسم شک دارند میگویند تلاش های حکومت افغانستان برای وارد کردن فشار بیشتر بر پاکستان در همکاری با جامعه جهانی بیش از پیش اثرگذار خواهد بود. حکومت افغانستان هم باید تلاش های خود انجام بده مبنی بر ادامه این فشار بر روی پاکستان و خصوصا لشکر جنگوی یا گروه جنگوی که یکی از شاخه های سپاه صحابه است که هم در خاک خود پاکستان اتفاقات زیادی را ایجاد کرده، یعنی جنگ های تروریستی را دامن زده. حالی که در خاک افغانستان اونا کوشش میکنه، حکومت افغانستان ضمن جلوگیری کردن از این طور ای حوادث باید تعقیب بکنه و به پاکستان فشار بیاره. لشکر جنگوی پاکستان گروه است که با شبکه القاعده ارتباط دارد و در داخل پاکستان نیز به کشتار صدها تن متهم است و گفته های وجود دارد که این گروه در پاکستان با ISI یا سازمان استخباراتی نظامی این کشور ارتباط نزدیک دارد، اما ارتش پاکستان این شایعات را رد کرده است. حزب عوامی نشنال پارتی پاکستان به رهبری افضل خان لالا حملات تروریستی در روز دهم محرم را در افغانستان محکوم کرده است. بر بنیاد خبرنامه ریاست جمهوری افغانستان، عوامی نشنال پارتی حملات تروریستی در کابل، کندهار و مزار شریف را محکوم کرده و این حملات را یک عمل غیر اسلامی و انسانی خوانده است. در پیام این حزب با رئیس جمهور کرزی، خانواده های قربانیان و مردم افغانستان ابراز تسلیت و همدردی صورت گرفته است. عوامی نشنال پارتی گفته است سالهاست که مردم منطقه در میان تشدد و خشونت قربانی می شوند. رهبر این حزب خواستار تشدید مبارزه بر ضد تروریسم از سوی جامعه جهانی و کشورهای منطقه شده است. این پیام در حال ابراز می شود که یک گروه بنیادگرای پاکستانی مسئولیت حمله تروریستی در کابل را بر عهده گرفته است. حامد کرزی رئیس جمهور افغانستان گزارش یکی از رسانه‌های معتبر آلمانی در مورد تمدید زمان ریاست جمهوریش را رد کرد. وی گفته است که هیچ گونه برنامه‌ای برای باقی ماندن در قدرت پس از پایان دور دوم ریاست جمهوری افغانستان ندارد. اما روزنامه آلمانی بلد گزارش داده که حامد کرزی با برخی حلقات سیاسی در این مورد رایزنی کرده است. روزنامه آلمانی بلد به نقل از منابع استخباراتی می نویسد حامد کرزی رئیس جمهور افغانستان در نظر دارد که پس از سال 2014 یعنی ختم دور دوم ریاست جمهوریش همچنان در این مقام باقی بماند. بر اساس گزارش این روزنامه کرزی سعی دارد تا محدودیت های قانونی را در این زمینه رفع کند و به همین منظور با شماره از دسته های سیاسی گفتگو کرده است. هم رئیس جمهور کرزی در یک گفتگوی ویژه پس از نشست بن با تلویزیون دوچوله آلمان این گزارش را رد کرده و گفته است هیچ گونه برنامه جهت تمدید دوره ریاست جمهوری خود ندارد. و نظر من برای افغانستان و همچنان برای شخص خودم مناسب نمی باشد که پس از سال 2014 در قدرت باقی بمانم. افغانستان ظرفیت های زیادی دارد. این کشور نیازمند انرژی و مغز جدید می باشد که آن را به پیش ببرد. بهترین میراث برای من این خواهد بود که به قانون اساسی افغانستان احترام کنم و دموکراسی را از طریق احترام به قانون اساسی تقویت نمایم. بر اساس قانون اساسی افغانستان، حامد کرزی نمیتواند پس از دور دوم ریاست جمهوری برای بار سوم خود را نامزد این مقام کند. رئیس جمهور کرزی همچنان در این مصاحبه گفته است که هرچند وی انتظار داشت تا در این نشست گروه طالبان نیز شرکت داشته باشند، ولی چون این تصمیم وجود نداشته است. والی قندوز و شمار از باشندگان این ولایت به زخمی های روز عاشورا خون اهدا کردند. همچنان مقام های ولایت قندوز این حملات را شدیداً محکوم کرده و خواستار پیگیری و شناسایی عاملین آن توسط جامعه جهانی و دولت افغانستان در پاکستان هستند. گروه لشکر جنگوی پاکستان مسئولیت سازماندهی این بمبگذاری های انتحاری را در افغانستان بردوش گرفته است. شماره از آموزگاران و جوانان معارف صبح روز پنجشنبه به بانک خون شفاخانه قندوز رفته به زخمی های حادثه انتحاری روز عاشورا در کشور
خون اهدا کردند. محمد انور جگدلکواری قندوز ضمن اهدای خون به زخمیان این رویداد این عمل را با شدیدترین لحن محکوم کرد. او این عمل را تحریک فرقه گرایی در میان مسلمانان افغانستان خوانده، خواستار شناسایی عاملین این رویداد توسط دولت افغانستان به کمک جامعه جهانی شد. او کسایی که در این روز صدمه دیدن به او کسا خون تن اهدا کنین، خون پاک تن به واب بتین که اونا را خدا نجات بده و صحت مند شود. این یک قدم بسیار مثبت است و این یک جواب بسیار دندان شکن است به کسی که میخواه وحدت ملی ما و شما را ضربه بزنه و ما و شما را داینده به نام اقوام مختلف، به نام زبانهای مختلف، به نام مذاهب مختلف به اتفاق بسازن. والی قندوز تأکید کرد که وقوع همچون حوادث خطر فرقه گرایی را تشدید میکند و باید با عاملین چنین رویدادهایی به صورت قاطعانه مبارزه صورت گرفته و آنان به اشد مجازات محکوم شوند. از سوی دیگر شماری از باشندگان قندوز خواستار اعلام همبستگی میان مردم افغانستان شدند. ما همیشه آماده ازی هستیم که به خاطر یک قطره خون ما که هم یک هموطن ما اگر برایش مفید تمام شوه، ما حاضر آمده هستیم که خون خود را هم بازان برای هموطنان خود ادا کنیم. در شورا پور از علمناک پیخ په کابل کې زخمیان دي، د دوی لپاره به یو همدردی او کمک وي چې نن د قندوز ولایت د غولس وکړ. در رویدادهای انتحاری و بمگذاری در روز عزاداری عاشورای امسال در کابل و شهرهای مزار شریف و قندهار نزدیک به 60 تن کشته و بیش از 150 تن دیگر زخم برداشتند که این حوادث واکنش شدید را به دنبال داشت. ادامه خبرها را بعد از یک وقفه کوتاه دنبال می نماییم. مردم گوش کنیم به این پیشکش، 75 پول از افغان بیسی. حالا پیشکش 75 پول فقط 375 افغانی. 375 افغانی پرداخت کنید و 500 تومان بگیرید. 75 پول برای همه ما. برای فعال نمودن این پیشکش با شماره 745 در تماس شوید. یک شرکت افغانی توسط افغان ها برای ما. افغان بیسیم. ساختمان های در حال اعمارند که شهر کابل را رنگی دیگر و رونق بیشتر می بخشند. مکان هایی که رویاها را به واقعیت تبدیل می کنند. مکان هایی که زندگی را ترقی می بخشند. با اونکس پیشرفته ترین شرکت ساختمانی در افغانستان خوش آمدید. سازنده آپارتمان ها و دفاتر با استانداردهای جهانی در سطح کابل، جایی که فناوری و آرامش خاطر با هم یک جا گردیده تا مکانی برای زندگی راحت و سرشار از خوشی ها را برای شما به ارمغان بیاورند. در یک کلام ساختمان های اونکس مکانی برای زندگی ایانی سرشار از آسایش و سهولت می باشند که با شما تجربه باور نکردنی را هدیه می دهند. اونکس، ارمغان آورنده فردای بهتر. آرزوها را واقعیت می بخشد. هتل صافی لندمارک با امکانات کاملا مستری در سطح بین المللی، اتاقهای یک نفره، دو نفره و سه نفره. هتل صافی لندمارک با زیبایی و آرامش کامل، حالا یک فرصت استثنایی 35% تخفیف مخصوص اتاقهای یک نفره. رستوران شامیانه با انواع غذاهای داخلی و خارجی با سیستم بوفه، محیط متفاوت، کافی‌شاپ شایسته با انواع نوشیدنی‌های سرد و گرم، رستوران عربی مورکن ویو با انواع غذا و قیلون عربی در بام صافی لندمارک. چشم برای مقدم گرمتان هستیم. آدرس: کابل چهارای انصاری، هتل صافی لنمار. با ادامه خبرها خوش آمدید.
کنفرانس بین المللی علمی به منظور بحث روی وضعیت افغانستان و ایجاد نظام امنیت منطقوی در آسیای میانه در مسکو برگزار شد. در این نشست که از سوی اتحادیه سراسری پناهندگان افغان در روسیه برگزار شد، روی همکاری های منطقوی، دورنمای سیاسی و اجتماعی افغانستان و نقش روسیه در امنیت افغانستان و منطقه بحث شد. سخنرانان این کنفرانس همچنان تاکید کردند که افغانستان باید در همکاری های منطقوی نقش رهبری کننده را بر عهده گیرد. در این نشست شماره از اعضای بولیس جرگه و مشران جرگه افغانستان، دانشمندان روسی و استادان پهنتون دوستی ملل‌های مسکو و شماره از پناهندگان افغان در روسیه شرکت داشتند. محور بحث شرکت کنندگان را همکاری‌های متقابل افغانستان با کشورهای منطقه، دورنمای سیاسی افغانستان، نقش روسیه در تامین امنیت افغانستان و منطقه، عملکرد آمریکا و ناتو را در 10 سال اخیر در منطقه تشکیل می‌داد. پروفسور گناروویچ، معاون پهنتون دوستی ملل‌های مسکو، می‌گوید که سازمان ملل متحد، جامعه جهانی و کشورهای همسایه باید در پیشرفت و سیر تکامل افغانستان مکلفیت خود را انجام دهند. او تأکید می‌کند که روسیه آماده است تا افغانستان را در بازسازی و تامین امنیت کمک کند. در همین حال شماره دیگر از شرکت کنندگان این نشست تأکید کردند که ایالات متحده آمریکا و جامعه جهانی در 10 سال اخیر نتوانست امنیت مردم افغانستان را فراهم کنند. آنان پیشنهاد کردند که روسیه نباید در نقطه متقابل با آمریکا در افغانستان قرار گیرد، بلکه باید افغانها را در بیرون شدن از بحران کمک کرده و همچنان دست مداخله کشورهای همسایه را در امور داخلی این کشور کوتاه کنند. در همین حال رئیس اتحادیه بین المللی پناهندگان افغان میگوید یگانه راه بیرون رفت از این بحران اتحاد افغانها و تکیه بر ارشادات دین اسلام است و بس. در سالهای اخیر در ذهن بسیاری افغانها هندوستان به عنوان فرشته نجات بیماران متجسم شده است. بیمارانی که به منظور تداوی و معالجه به هند می آیند، دلیل آن را نبود امکانات و عدم احساس مسئولیت دکتران در داخل کشور عنوان می کنند. با این همه آنان در هندوستان نیز با مشکلات فراوان روبرو می شوند. جزئیات بیشتر در گزارش از احمد سمیر بیات از دهلی نو. کشورهای هندوستان و پاکستان به لحاظ همجواری با افغانستان بیشترین مراجعان افغان را برای تداوی پذیرا می شوند و این افراد با مشکلات بسیاری نیز در این کشورها مواجه می شوند. در این میان هندوستان به دلیل داشتن شفاخانه های مجهز توانسته بیشترین متقاضیان افغان را جذب شفاخانه های خود نماید. بر اساس معلومات سفارت هند در کابل، روزانه دست کم 280 ویزای هند برای افغانها صادر می شود که از این جمله 140 مورد آن ویزای صحیح است که برای تداوی بیماران صادر می شود. مسئولان بلندپایه کشور برغم اعتراف به این مشکل تاکنون نتوانستند زمینه مناسب را در داخل کشور فراهم نمایند تا این بیماران برای تداوی امراضشان به خارج از کشور عزیمت ننمایند. علت اینکه بیشتر افغان ها به هند به خاطر تداوی مراجعه می کنند این است که بیشتر افغان ها هند را خانه دوم خود محسوب می کنند. تداوی در هند ارزان تر از تداوی در اروپا و امریکا است و استاندارد تداوی در هند نسبت به سابق پیشرفت کرده است. بیشتر کسانی که برای تداوی مریضیشان به هند عزیمت می کنند از نبود امکانات و عدم احساس مسئولیت دکتران در داخل کشور شکایت دارند. آنان بر این باورند که اگر امکان تداوی بعضی از مریضان در داخل کشور فراهم باشد، پول خود را صرف تداوی در خارج از کشور نمی نمایند. من برای درمان مریضیم به هند آمدم. بیشتر دکتران در کابل گفتند که از درمان این بیماری عاجزند و من هم مجبور شدم که پول زیادی خرج کرده و به هند بیایم، اما تا هنوز نتیجه مطلوب را نگرفتم. تداوی این مریضان در هند نیز به سادگی صورت نمی پذیرد. پول گزاف از آنان در شفاخانه‌های هند مصرف می شود و در بعض موارد هم نتیجه مطلوب به دست نمی آید. مشکل دیگر نبود ترجمان‌های رسمی در شفاخانه‌های هند می باشد. گفته می شود ترجمان‌هایی که جهت راهنمایی آنان استخدام می شوند علاوه بر اخذ پول گزاف و بی موارد با صداقت کامل کار را که با آنان واگذار شده انجام نمی دهند. اینجا هند است، کشوری که چند سال است به عنوان درمانگاه افغان ها یاد می شود. علیرغم ادعاهای صورت گرفته در خصوص خدمات صحی، تنها 60% مردم افغانستان به مراکز صحی دسترسی داشته و تعداد زیاد از افغان ها برای تداوی به خارج از کشور می روند. احمد سمیر بیات، تلویزیون آریانا، گرگان.
ریاست امنیت ملی در بغلان از حمله بالای تأسیسات دولتی در بغلان جلوگیری کردند. با گفته منابع امنیت ملی در بغلان، مخالفان مصالح دولت قصد داشتند تا با استفاده از دو واسکت انتحاری بالای اداره های دولتی حمله کنند. به بیان یک منبع این ریاست، آنان موفق شدند تا دو واسکت انتحاری را با مقدار از مهمات از مربوطات ولسوالی بغلان مرکزی کشف و ضبط کنند، اما تا هنوز شخص به اتهام حمله این واسکت‌ها گرفتار نشده است. بیش از 800 تن از لوای کماندوی وزارت دفاع فارغ شدند. معاون لوی دریسیز افغانستان میگوید با آموزش بیشتر این نیروها روند انتقال مسئولیت‌های امنیتی روز تا روز سرعت خواهد یافت. او میگوید از این نیروها در تامین امنیت بهتر کار گرفته خواهد شد. در دور 18 آموزشی لوای کماندوی اردوی ملی بیش از 800 تن افسر و بریدمن آموزش دیدند. دوره آموزش این نیروها سماره در بر گرفته است. معاون لوی دریسیز افغانستان نقش نیروهای کماندو در کنار دیگر نیروهای اردوی ملی را در تامین امنیت مهم ارزیابی میکند. با داشتن همچو قطعات کماندوی با مردم شریف و نجیب خود اطمینان داده میتانیم که ما کماندوی ها و اردوی ملی در هماهنگی در تشریق مسایی با هم وظایف داده شده را به شایستگی و خوبی انجام داده میتانیم. کماندویانو نیروهای کماندو شما در شرایط سختی در برابر تروریسم با شهامت مقابله میکنید و با وظیفه ملی خود باید خدمتگار مردم خود باشید. جون افغانستان نفاره خدمت کن. لوای کماندو در حال 18 دور نیروهای خود را فارغ نمود که قرار است تا سال 2014 میلادی مسئولیت های امنیتی افغانستان از نیروهای خارجی به نیروهای افغان واگذار گردد. عبدالعزیز کریمی، تلویزیون آریانا، کابل. یک زن روسی تبار در شهر قندوز به دین اسلام روی آورد. این خانم میگوید وقتی در افغانستان متوجه شد که اسلام به زنها حقوق مساوی نداده، شرایط کار در بخشای مختلف را مساعد کرده، روی همین دلیل اسلام را بهترین ادیان دانسته و به آن ایمان آورده است. این خانم در یک شرکت استخراج طلای بین المللی کار کرده و از طریق این شرکت برای انجام مأموریت رسمی به شمال افغانستان سفر کرده است. اولگا ایلگاتینگ خانم 40 ساله روسی تبار روز پنجشنبه در حضور علمای دین اسمش را عالیه گذاشته و رسما به دین اسلام روی آورد. وی تاکید کرد که اسلام برای دین ارزشمند شناسایی شده و حق زنان در این دین بیشتر از ادیان دیگر در نظر گرفته شده است. وی افزود در افغانستان که کشور اسلامی است، حقوق زنان به خوبی رعایت شده، زنان اجازه فعالیت در همه بخش‌ها را دارند. روی همین دلیل تحت تاثیر اسلام قرار گرفت و ایمان آورد. و یفزود پس از این با رعایت قوانین اسلامی زندگی را ادامه می دهد. لا اله الا الله. لا اله الا الله. الا الله. الا الله. لا اله رسول الله. محمد رسول الله. آریا می گوید پدر و مادرش قبلا مسلمان بوده، چندین بار از وی خواستند به اسلام روی بیاورد، اما وی در این زمان این درخواست را رد کرده بود. این خانم روس تبار در یک شرکت بین‌المللی استخراج طلا کار میکرد. این شرکت مدت پیش آلیه را برای انجام ماموریت رسمی در بخش استخراج طلا در سواحل رودخانه آمو به شمال افغانستان اعزام کرده است. خبرهای خارجی پس از یک وقفه کوتاه تقدیمتان میشود. با ما باشید. پیشکش 75 پول فقط 375 جپونی 375 جپونی پرداخت کنین و 500 جپونی هم خواهد شد. 75 پول برای همه.
فعال نمودن این پیشکش به شماره 745 در تماس شوید. یک شرکت افغانی توسط افغانها برای افغان. افغان بیسیم ارتباط دهنده افغانستان. هزاران معترض جنبش اشغال وال استریت در واشنگتن امروز بار دیگر در یکی از نقاط مهم سیاسی این کشور تجمع کردند که با واکنش پلیس مواجه شد و بیش از 60 معترض بازداشت شدند. این تجمع معترضان در بر اساس برنامه 4 روزه آنان صورت گرفته و قرار است تا روز شنبه ادامه یابد. بشار الاسد رئیس جمهور سوریه گفته است او به نیروهای امنیتی این کشور دستور نداده است که در برابر معترضان به خشونت متوسل شود. وی در یک گفتگو با شبکه تلویزیونی آمریکا ABC اظهار داشته که او صاحب نیروهای امنیتی یا مالک کشور نیست، اما خاطر نشان ساخته آنچه در سوریه می‌گذرد او نسبت به آن احساس گناه نمی‌کند. دولت سوریه همواره گروه‌های مسلح مخالف را عامل خشونت‌ها عنوان کرده است. بیشتر از 10 میلیارد دلار در بخش منابع زیرزمینی افغانستان در چند سال اخیر سرمایه گذاری شده است. وزارت معادن کشور با اظهار این مطلب میگوید که با سرمایه گذاری روی دو معدن بزرگ دیگر این سرمایه گذاری در آینده نه چندان دور به 25 میلیارد دلار افزایش خواهد یافت. بعد از زمانبندی انتقال مسئولیت ها به خود افغان ها، از سوی جامعه جهانی با موافقت حکومت افغانستان نگرانی های مبنی بر عدم توانایی حکومت در پیشبرد امور دولتداری به دلیل ناتوانی مالی در داخل و بیرون کشور افزایش یافت. اما گمان می رود حکومت افغانستان برای خودکفایی اقتصادی تلاش هایش را افزایش داده است. شاید توجه به استخراج معادن یکی از این تلاش ها باشد. مسئولان وزارت معادن میگویند که در 10 سال گذشته روند سرمایه گذاری در بخش منابع زیرزمینی قناعت بخش بوده، اما به هیچ عنوان کافی نیست. این مسئولان میگویند که تلاش ها برای تشویق سرمایه گذاران خارجی در معادن کشور از سوی این وزارت افزایش یافته است. حدود 10 میلیارد دلار سرمایه گذاری صورت گرفته به استثناء حوزه آمودریا و معدن بزرگ آهن که معدن آهن آجیک است. در مجموع بعد از تطبیق روند بالای این دو منبع که خدمت شما عرض کردم در حدود 25 میلیارد دلار روی معدن افغانستان ارقام سرمایه گذاری را نشان میده. همچنان آقای عمر میگوید که بر اساس برنامه های وزارت معادن در 15 سال آینده عواید افغانستان تنها از بخش استخراج معادن به بیش از 3 میلیارد دلار خواهد رسید. تا 4 سال آینده عواید معادن به 1 میلیارد دلار سالانه میرسه و دورنمایی که وجود داره قرار است که در 15 سال آینده این رقم به 3.5 میلیارد دلار در سالانه افزایش پیدا بکنه. پیش از این حکومت افغانستان معدن مثل عینک لوگر، معدن آهن آجیگک بامیان و حوزه نفتی آمودریا در شمال را برای استخراج با کشورهای برنده قرارداد کرده است. مربیان و کاپیتان های تیم های افغانستان، هندوستان، نیپال و مالدیو 4 تیم راه یافته به مرحله نیمه نهایی مسابقات فوتبال کشورهای جنوب آسیا امروز در یک نشست خبری به سوالات خبرنگاران جواب گفتند. یوسف کارگر مربی تیم افغانستان و گراهام پل رابینسون مربی انگلیسی تیم نیپال از آمادگی تیم های خود برای بازی فردا سخن گفتند. یوسف کارگر مربی تیم فوتبال افغانستان از آمادگی تیم فوتبال کشورمان در بازی فردا سخن گفت و یادآور شد که تیم افغانستان برای نخستین بار به این مرحله راه یافته و با توکل به خدا و دعای مردم داغدیده افغانستان این تیم میتواند با شکست تیم نیپال راهی بازی پایانی شود. اسلام امیری کاپیتان تیم کشورمان نیز از هماهنگی تیم فوتبال و همدلی بازیکنان سخن گفت و امیدوار است که تیم افغانستان راهی بازی پایانی می شود. بچه هم همه تایار هستم بسیار بولا هستم بخیر که سبا یک رو بجه بودیم
والیبال خود ما که ما بچه های تیم هستم برای مقدم کنیدیم که با مقدسای خدا خدا دستانم ای بازی صحبه مسابقه صحبه بردن برای ما تقدیم میکنیم. از سوی دیگر گراهامپور رابیسون مربی انگلیسی تیم فوتبال نیپال از آمادگی تیم خود برای شکست تیم افغانستان میگوید و تیم افغانستان را یکی از بهترین تیم های این بازی ها میداند. او در سوال ما در مورد نتیجه پیش بینی شده بازی فردا جوابی نداد و گفت که این بازی اصلا قابل پیش بینی نیست. تیم فوتبال افغانستان به عنوان بهترین تیم مرحله گروهی با کسب 7 امتیاز و 12 گل زده که بیشترین گل زده در بین 4 تیم راه یافته به مرحله نیمه نهایی دارند. راهی مرحله نیمه نهایی شد و فردا از ساعت 5 بعد از ظهر در همه ورزشگاه جواهر لال نهرو شهر دهلی جدید به مصاف تیم نپال تیم دوم گروه بی برای تیم کشورمان آرزوی موفقیت میکنم. امیدوار هستم تیم در بازی فینال ببینم. سید علی کاظمی، تلویزیون آریانا، ورزشگاه جواهر لال نهرو، دهلی جدید، هندوستان. این بود خبرهای امشب که از آریانا تقدیمتان شد. تا دیدار بعد، خداوند نگهدارتان.